به نام خدا. سلام خدمت همه شما بیننده‌های عزیز و ارجمند، امیدوارم که حال شما خوب باشه و ایام به کام باشه. روز و روزگار به خوبی و خوشی سپری بکنیم و دل شما خالی باشه از هر گونه غم و شادمانی. خیمه افکنده باشه بر زندگی شما، دوستان شما، عزیزان شما و هر کسی که دوست داریم. خوش آمدیم به یکی دیگر از گزارش‌های ایرادگردی در یک روز بارانی، در یک روز بارانی پاییزی خزانی خیلی خیلی زیبا و خوشایند. یک هوای سرد نازنینی امروز به ایراد، یک باران زیبایی که دیگه نگم به شما. خب بیشتر توضیح نمیدم، میریم همراه میشیم و ما رو همراهی بکنیم. فعلا ما به دم ریاست مخابراتیم، گزارش خور از جاده مخابرات شروع میکنیم، میریم تا انتهای خیابان 64 متره یا سرک 64 متره. دعا بکنیم که به ترافیک گیر نکنیم، چون تایمی که ما فعلا میریم احتمالاً کمی ترافیک باشه دیگه. از باران هرات هم لذت ببریم، از فضای بارانی، از این درختای کیت شسته شده و زیبا شده و بوی کاگل دیگه میای قشنگ به مشام میرسه. وقتی بارش میباره به هرات، این بوی کاگل میای به مشام شما میخوره، یک حس بی‌نظیر و فوق‌العاده‌ای داره و هرات خیلی خیلی زیبا میسازه وقتی بارش میباره. پس ما رو همراهی کنیم، با ما همراه باشیم تا پایان و اگر تا کنون عضو کانال ما نشدیم، سابسکرایب کنیم و عضو این خانواده بزرگ بشیم و از بهترین گزارش های ایراد با مثل این مقیمی لذت ببریم. خب دوستان عزیز، شروع میکنیم و میبینیم که مردم چتری هم دارن در داخل خیابان ها، در این روز بارشی قدم میزنم و میده باران ما هم راه میفتیم و فعلا به جاده مخابرات موقعیت داریم. جاده مخابرات رو همه میشناسیم، ریاست مخابرات به این جگاهه و یکی از نقاط مرکزی شهر باستانی هراته که بسیار معروف هم هسته و بیشتر خانه‌های مسکونی در این ساحه، مؤسسات هم قبلا بود، رسانه هم موقعیت داشتن در این جاده و در حال حاضر هم زمین بسیار قیمت، اینجا قیمت بالای نسبت به هر نقطه دیگر شهر باستانی هرات و جای امن و جای تمیز و جای خیلی خوبیه. خب از جاده مخابرات بیرون میشیم، سرک قمندانی امنیه هرات که منتهی میشه به چوک سینما. خب بارش رو هم میبینیم و بارندگی هم جریان داره، هوای هرات هم خوب میبینیم، کاملا بارانیه و بسیار هم هوای خوشایندیه. میگن سالی که نیکوست از بهارش پیداست، امیدواریم که امسال خشکسالی از بین بره و ای که در فصل خزان بارندگی ها شروع شده، نوید از یک سال پربار و سیر میده و خدا کنه که انشالله، دعا کنیم در این روزهای بزرگ که خدا هم دعای ما رو قبول کنه و خوشحالی از بین بره بر سال آینده، تا ای که دیقانا و کشاورزای وطن ما مشکلات زیادی صدر آینا ایجاد نشه. خیلی از دیقانا رو ما میبینیم که در سالهای اخیر از ولایت های همجوار به خاطر که کشت و کار نبود مهاجر شدن و بیجا شدن و آمدن به ولایت هرات و خود از یک موزل ایجاد کردن برای خود اینا و هم برای کشور ما که در سراسر کشور مهاجرت ها بس شکل گسترده صورت گرفت. این سرک هم خیلی مقبوله، از دم چوک سینما میریم به چوک گلا و این طرف هم خب پارک فرهنگه، پارک فرهنگ که خیلی خیلی مقبول شده. این طرف هم خب کتابخانه عامه هراته، باران هم دیگه جر جرهی میباره و در کنار کتابخانه کتاب فروشی هم هسته که دیگه زمستون هم نزدیک شد، فصل کتاب خواندن و مطالعه و کرسی و شونشینی به خیر از بعد و خیلی دوست داشتنیه. می فصل خزان و فصل زمستان خیلی فصل خوبیه، در هر کجای جهان که آدم باشه آدم سرحال قبراغ خوشحاله و خدا کنه که همگی خوش و خوشحال باشن و خرم باشن. و چاره میبینیم خود چتری به اصطلاح یا چتر قدم میزنم و یه هم چوک گل ها، یک تصویری ببینیم از چوک گل ها در این روز بارانی. خب میریم میگردیم به سرک بانک خون، سرک بانک خون که منتهی میشه به خیابان 64 متره. این هتل بین المللی تجارت، یک ساختمان بزرگی که متاسفانه
هتل تجارت جمع شد و بسته شد، چون دیگه کاروبار اینا خوب نبود. به اینجا هم شفاخانه نسای ولادی یک سر بستر هرات یا موزایشگاه هرات که در اینجا موقعیت داره و یکی از سرک های خیلی مقبول شهر هرات، سرک بانک خون و دکان های ابزار فروشی از قدیم به اینجا موقعیت داشته و فعلا هم موقعیت داره. دست راست تصویر ما و به دست چپ تصویر ما تالار سابق قمره که فعلا تالار نیه، به یک انباری تبدیل شده و دکانهایی که لباس میفروشن در این ساحه و این دست چپ هم منتهی میشه به جاده اسماعیل خان که خانه امیر صاحب اسماعیل خان در این جاده موقعیت داره. و جلوتر که بریم مجتمع تجارتی الماس شرق که انشاءالله تلاش میکنیم یک روز بریم اینجا، یک مجتمع بزرگ لباس فروشی که معروف خیلی خیلی در ولایت هرات و این طرف هم پرده فروشی های بیشتر، پرده سراهای پرده سرا به دو بخش هرات، یکی به جاده بانک خونه و یکی هم به جاده مسجد جامعه که یک بار گزارش از اونجا داشتیم حتما بیننده ها ما به یاد دارن. و این طرف هم خود دکان های لوازم برق که لوازم برق میفروشن. و جلوتر که بریم میرسیم به فلکه 29 عمل یا فلکه 29 عمل، یکی از زیباترین فلکه ها و چهارراهی های هرات که جدیدن طوری که در تصویر میبینیم بازسازی هم بشده، لای لای لالا محمد رسول الله نوشته شده و دکورشن رو تغییر کرده که نماد یک کتابه در اونجی. و در فلکه 29 عمل در کنار تانک های تل فروشگاه لوازم تصویری هم هست، آجیل فروشی هم و میوه های خشک هم هست و رستوران های معروفی هم اینجا هست، از جمله رستوران شینواری در اینجا موقعیت داره. و ای که دکان های شیرالات و لوازم ساختمانی هم در اینجا موقعیت داره و از این چهارراهی که ما این چهارراهی که رسیدیم دست راست میره به طرف جاده انصاری و تالار آسیا و دست چپ هم میره به طرف جاده لیسه مهری که از مناطق خیلی خوب هرات اینجا، خوب به این معنی که شهر سازی ساخت و ساز خیلی خوب بوده به اینجا، امنیت هم شکر خوبه در این منطقه و بالا شهر گفته مردم هرات. و این هم چهارراهی مهتاب که منتهی میشه به جاده مهتاب، از جاده های معروف شهر هرات و رسیدیم به چهارراهی مهتاب. بلکن به طرفی گیر نکنیم به اینجی. خب دست راست ما خب میره داخل خود جاده مهتاب و دست چپ هم میره به جاده لیسه مهری که از این طرف هم را داره. خب کمی مستری تر باشه بریم که وقت ما گرفته زیاد نشه. خب شما گزارش ایرادگردی ما رو تماشا میکنیم از خیابان 64 متر که کم کم نزدیک میشیم به خیابان 64 متر و این سرک هم که میریم سرک بانک خون میشه بعد از جاده مهتاب و میرسه به پل قوردرباز. و پل قوردرباز دوستا خیلی خواسته بودن که اینجا نشون بدهیم، اونایی که دور بودن و از این منطقه هم تقدیم شما این تصویرها، خدا کنه لذت ببریم و تصویرها جالبی باشه در واقع برای شما. فضا تاریکه دیگه، شاید تصویر هم کمی تاریک‌تر بیاد امروز. این هم پل قوردرباز، پل قوردرباز که ابتدای سرک 64 متره میشه، سرک بزرگ 64 متره که مدت میشه که این سرک ساخته شده و به شکل معیاری که باز متاسفانه بخش از این سرک خراب شده، از جمله این قسمت که خدا کنه توجهی بشه و توجهی صورت بگیره و مجددا بازسازی بشه. اینجا میوه فروش های سرک 64 متره تولیدی نان هم اینجا هست که نان خیلی خوبی دارن و خدمت شما عرض کنم که برج های دوغلو هم خواسته که همونت بموند برج های دوغلو که حالا تبدیل شده به یکی از نمادهای هرات دیگه، کار نیمکالا من دلایل واقعا من نمیفهمم. شاید بیننده بگم چرا این همیتو بموندک، سوال کرده بودم بعضا وقتا به کامنت ها میپرسم چرا این همیتو بقیه موندک، چرا ساخته نشد نیمکالا بموند دیگه، من واقعا نمیفهمم. بلکه یک روزی بریم پیدا کنیم مالکی و با او صحبت کنیم که چرا اینو ساخته نشد.
خب سرک 64 متر یا خیابان 64 متر هرات در سالهای اخیر ساخت و ساز خیلی زیاد شده به اینجی و زمین هم خیلی گرونه. در زمین خدمت شما عرض کنم به همین شکل که زمین گرونه، خونه هم گرون شده به اینجگاه و دکانهای لیلامی فروشی، لباس فروشی، آرایش فروشی، لوازم خانه مثل مثلا ماشین لباسشویی و یخچال و امثال هم به اینجی فروخته میشه و روزهای جمعه مثل یک جمعه بازار میشه که مردم از جای مختلف میاین و خرید خانه میکنن برای خود، چیزایی که لازم دارن، مخصوصا خانواده ها و خانم ها به اینجا به خرید میاین در اون روزها. و سرک خیلی بزرگ و زیباییه. به انتهای این سرک دو تا تالار خیلی معروفه در هرات که از طرف شب نمای بسیار زیبایی بخشیده به هرات، تالار امپراتور و تالار امارات که در انتهای این خیابان موقعیت داره که ما این مسیری که داریم طی میکنیم منتهی میشه به دو تا تالار. و خدمت شما عرض کنم این هم برجای دوقلو، تصویر ببینیم، برجای که مثل نیمکالا بموند و فکر کنم 20 سال عمر از اینا میشده که برابر به عمر حکومت قبلیه دیگه، به این شکل بموند و کاری و به فرجام نرسید و به اتمام نرسید. بر صورت اگه اینا ساخته میشد خیلی مقبول میشد به گمانم، خیلی چهره ایرات رو عوض میکرد و چهره زیباتر به ایرات میبخشید. خب داریم نزدیک میشیم به انتهای خیابان 64 متره، سرک خیلی مقبولیه، حتما لذت میبریم از دیدن این تصاویر. دیگه بارش هم خیلی میباره دیگه، برف با کام و می روشنه که ما تصویر مخرب نشه و جلو و خور بتونیم ببینیم. خب رسیدیم به انتهای سرک 64 متره. این تالار امپراتوره و هم تالار امارات، دوتا از تالارهای معروف شهر هرات. معمولا مردم هرات مجالس خور به اینجا میگیرن، محافل خوشی و ختم قرآن و شیرین خوری و امثال هم به اینجا گرفته میشه. خب دوستای گرامی خیلی خیلی ممنون که با ما همراه بودین و گزارش دنبال کردیم، گزارش ایراد کردید. خدا کنه که لذت برده باشیم و هنیمو باشه گوشه استاد شیم که مربند خورم وا کنیم و این هم سرک 64 متره. یک تصویری هم از این بالا ببینیم شاید برای شما جالب باشه. سرک 64 متره غردرواز، خدا کنه که لذت برده باشیم. یک روز بارانی خیلی دوست داشتنی، خیلی عالی و لذت بخش گفتیم باشه ای حالا هوار به شما شریک بسازیم. شما یک از ایراد دورین و دل شما خیلی تنگ میشه برای از این شهر. واقعا دل کندن از این شهر خیلی سخته، خیلی سخته، خیلی سخته، خیلی سخته. و این شهر خیلی من دوست دارم، خیلی دوست دارم و همیشه دوست دارم مردمان این شهر رو، مردمان کل جهان، مردمان کل افغانستان غم نان نداشته باشن، مردمان وطن ما در امنیت باشن، فرزندان ما برن مکتب درس بخونن، تعلیم یاد بگیرند و زندگی بی دغدغه مثل مردم کل جهان داشته باشم. حق ما هم هست، ما هم انسانیم، ما حق داریم در امنیت باشیم، آرامش باشیم. خیلی ممنون که با ما همراه بودین. اگه تا کنون عضو کانال ما نشدیم سابسکرایب کنیم، همین لحظه عضو کانال ما بشیم و بهترین گزارش ها را از هرات دنبال کنیم. خیلی شما دوست دارم، وقت شما خوش، خدا نگهدار.